میدونستی علاوه بر طعمای شکلاتی و وانیلی، طعمای خیلی خوشمزه‌تر و متفاوت‌تری هم هست که خروجی کیکاتو از این رو به اون رو میکنه. بله درسته. توی این ویدیو میخوام به یک کیک یاد بدم که اگر عاشق شکلات و نسکافه باشی قطعاً عاشق این طعم از کیک هم میشی. سلام، من پرکیک هستم. اومدیم با یه ویدیوی دیگه از پلیلیست مدرسه قنادی. قراره توی این ویدیو بهتون یک کیک پایه خوشبافت و عالی با طعم موکا آموزش بدیم. جالبه که بدونین زرد و سفید این کیک با هم هستش و خیلی راحت درست میشه و در کنارش به شدت خوشمزه و عالیه. بریم که با هم دیگه آموزش این کیک خیلی خوشمزه و عالی رو ببینیم. فقط قبلش کانال ما رو سابسکرایب کنیم و زنگوله پیج ما رو هم روشن کنیم. بریم برای درست کردن کیک خیلی خوشبافت موکا. این کیک زرد و سفیدش با هم هستش و نیازی نیست که زرد و سفید تخم مرغ از هم دیگه جدا کنین. برای درست کردن این کیک نیاز داریم به آرد، شکر، تخم مرغ همدمای محیط، بیکینگ پودر، نسکافه فوری، روغن، پودر کاکائو و آب جوش. همین اول کار میام نسکافم رو با آب جوشم مخلوط میکنم و میذارم کنار تا حین کار همدمای محیط بشه و کاملا از داغی بیفته. اینم که دارم استفاده میکنم. تقریبا جوش هستش تا قشنگ ذرات نسکافه داخلش حل بشه. خیلی خوب هم میزنم تا مطمئن شم تمام ذرات نسکافه‌مون هم خورده. بچه همونجور که میدونین موکا از ترکیب نسکافه و پودر کاکائو درست میشه و حالا طعم موکا رو میسازه. برای همین این کیک هم داخلش پودر کاکائو کار شده و هم نسکافه که یه طعم موکا خیلی قوی بهتون بده. نسکافه رو میذارم خنک بشه و تو این فاصله میام تخم مرغامو داخل میکسرم میشکونم. تخم مرغام کاملا همدمای محیط باید باشن. بچه‌ها میتونید تو این قسمت وانیل رو هم بهش اضافه کنیم، ولی زدن وانیل واقعا نیازی نیست، به خاطر اینکه ما هم پودر کاکائو رو داریم، به خاطر اینکه عطر خوب به کیکمون بده و همچنین نسکافه رو داریم و دیگه به بودن وانیل نیازی نداره. طبق عادت و یه سری که خب خیلی حساس هستن ما وانیل رو میزنیم، ولی توی کیک هایی که شکلاتی هستن و یا نسکافه یا موکا هستن نیازی به زدن وانیل نیستش. خیلی خوب، حالا از کار رو میبندم و میذارم تخم مرغم به همراه وانیلم خوب هم بخوره و سطحش کاملا کف کنه. خب بچه‌ها وقتی که تخم مرغامون کاملا کف کرد و یه مقدار رنگش روشن‌تر شد، شکر توی رسیپی رو به صورت بارانی بهش اضافه میکنم. یعنی چه شکلی؟ یعنی من وقتی دارم شکر رو میریزم دونه‌های شکر رو هم که دارید میبینید ببینم. یهو خالی نمی‌کنم شکر رو داخلش. خیلی آروم کار انجام میدم تا کل حجم شکرم تموم بشه. انقدر که باید هم بخوره تا حجمش 2 برابر بشه، رنگش کرمی‌تر بشه و وقتی که پره هم دم میگیرم کاملا کشدار آویزون میشه. توی این فاصله مواد خشکم که شامل آرد، پودر کاکائو و همچنین بیکینگ پودر هست رو یه بار الک میکنم. اینجا پودر کاکائو معمولا سفت، چون با پشت قاشق وقتی خوب بکشیم به راحتی از داخل الک رد میشه. بچه‌ها وسط‌های کار بهتره که یه بار خاموش کنین، دورگیری کاستون رو انجام بدین تا خیالتون راحت بشه که تمامی زردهاتون به خوبی هم خورده. چون کل زرده هم نخورده یه شکری که حل نشده به دیواره چسبیده. بارم از زیر قشنگ هم بزنین. حالا میذارم دوباره هم بخوره تا اون چیزی که میخوام برسه.
راستی وسط ویدیو اینم بهت بگم که اگر به قنادی علاقه داری و دوست داری توی خونه برای عزیزانت کیک‌های تولد خیلی خوشمزه و عالی و خوشگل درست کنی، حتما پلیلیست مدرسه قنادی ما رو دنبال کن. قرار داخل این پلیلیست از 0 تا 100 پله پله با هم دیگه پیش بریم تا همه چیزو درباره درست کردن این کیک تولد بهتون آموزش بدم. خب بچه‌ها هم دادن تقریبا تمام شد. می‌بینید رنگش کاملا کرمی شد، غلیظ‌تر شد و همچنین سطحش کلی حباب ایجاد شد. حالا اینکه شما چند دقیقه هم بزنید کاملا به قدرت دستگاهتون برمیگرده. زمان خاصی رو براش در نظر نمیتونیم بگیریم. ممکنه 5 دقیقه باشه، 7 دقیقه باشه، 10 دقیقه باشه. کاملا دستگاه مربوط میشه به دستگاه شما. میبینین؟ حالا الان همزن رو دوباره روشن میکنم، در حد دور کندش میذارم و مایعاتم که شامل نسکافه و روغن هست رو داخلش اضافه میکنم. فقط در حد مخلوط شدن هم میزنم. دیدم مخلوط شد کافیه. تقریبا 30-40 ثانیه بسشه. خیلی خوب. از زیر کاسه همزن درش میارم. دیگه با همزن کاری نداریم. یه دور با لیسک دورگیری میکنم. قشنگ خیلی راحت چه که همه جاش با هم مخلوط شده. حالا مواد خشکم رو توی 2 الی 3 مرحله بهش اضافه میکنم. حتما همین مرحله رو بچه علک کنین تا مواد خشکتون خیلی سبک وارد مایعاتتون بشه. مایع کیک. حالا به صورت دورانی هم میزنم. اول روی مواد رو هم میزنم تا آرد مخلوط شه و بعد زیر و رو. وقتی دیدم یه مقدار حل شد دیگه حالا چیز نمیشم که همه رو دقیقا مخلوط کنم. 3 تا بعدی رو هم اضافه میکنم. علک کردن همون یه بار اول علک کردن یادم الان دیگه 2 مرتبه شد کافیه. دفعه اول به خاطر اینکه یک دست بشه گلوله های پودر کاکائو باز، دفعه دوم به خاطر اینکه سبک وارد مایعاتمون بشه. در حد 2 بار کافی، نیاز به 3 بار علک کردن هم نیست اگه وقتشو ندارید. به آروم فولد میکنم. میبینی لیسک داره توی دست من میچرخه. میبینین خود لیسک رو دارم توی دستم میچرخونم، میره زیر میاد رو. چند بار هم وسط هم میزنم، میارم بالا چون کلی آرد ممکنه اون وسط رفته باشه. باشه وقتی دیدید که آردتون حل شد و قشنگ محو شد داخلش دیگه کافیه. زیادت هم زدنش فقط باعث میشه که مایع کیک شما خراب بشه. ببینید ازش باید در این حد باشه. کاملا پفکی بودنش هنوز حفظ شده. حالا من توی 2 تا قالب 10 سام موادم رو میریزم. دستمو قشنگ میگردونم و تمام سطح قالبم رو پر میکنم. چشمی دیگه یه اندازه مساوی میریزم داخلشون. اگه خیلی حساس بودن دیگه میتونیم با ترازو اندازه بزنید که دقیق توی هر قالب اندازه هم بریزیم. حالا بچه با یه سیخ چوبی تمام حبابای هوایی داخل مایع کیکتون رو بگیرید و همچنین کار باعث میشه که سطح کیک شما صاف در بیاد. می‌بینید مثل دورانی سیخ چوبی رو میگردونم تا کاملا یک دست بشه. فرمم که از قبل گرم کردم طبق توضیحات و میذارم داخل فر تا بپزه. بره که بپزه. خب اینم از خروجی کیک موکامون که همینقدر خوشبافت و نرم و لطیفه. فقط راستی بچه یه نکته توی همه رسیپی‌ها گفتم حالا باز اینجا بهتون بگم ولی بازم براتون می‌نویسم. اگر دیدین که موقع پخت کیکتون یه مقدار روی کیکتون گود میره، فکر نکنید که حالا مشکل از چیزیه. فقط حواستون باشه سری بعدی موقع پخت بودن 10 گرم یا قاشق 2 قاشق
آردتون رو بیشتر کنین. اون به خاطر سبک بودن آردتونه، چون آرد حالا هر کس با کسی دیگه متفاوته. حتما این کار انجام بدید و مشکلتون هم رفع میشه. این کیک خیلی خوش بافته و طعم شکلاتی رو خیلی قوی تر میکنه وقتی که نسکافه داخلش استفاده میشه. حتما درست کنین، هم راحته و هم خیلی خوشمزه. خب آموزش کیک موکای ما هم به پایان رسید. این کیک فوق العاده عالی و خوش بافته. بچه‌ها توضیح بهتون بدم که این کیک رو شما میتونین برای درست کردن کیک‌های تولدتون استفاده کنین و همچنین برای درست کردن کیک‌های کافی شاپی که با کمی خلاقیت میتونین کرم‌های مختلف رو برای فیلینگ و کاورش استفاده کنین و یک کیک کافی شاپی خیلی خوشمزه و عالی درست کنین.